سلام به همه همراهان کانال عموسوس و بالاخره نوبت آموزش ویسکی خونگی رسیده و ما امروز تصمیم داریم به شما طرز تهیه ویسکی سینگل مالت خونگی رو یاد بدیم و فراموش نکنید درست کردن این نوشیدنی کار راحتیه و در 15 روز آماده میشه. بچه‌ها تو دنیا انواع مختلفی از ویسکی با روش‌های مختلف درست شدن وجود داره، اما ویسکی که ما امروز به شما یاد میدیم ویسکی سینگل مالت هستش که فقط و فقط از یک نوع دانه غلات درست میشه و اون دونه هم دونه جو هست. البته شما میتونید از انواع غلات دیگه هم مثل گندم، ذرت و حتی برنج استفاده کنید که در اون صورت ویسکی شما از نوع بلندد یا مخلوط شده خواهد بود. خب دوستان خیلی منتظرتون نمیذارم و میریم سراغ مواد و وسایل اولیه مورد نیاز. مورد اول مالت جو هست به مقدار 2 کیلوگرم. توجه داشته باشید که مالت جو با جوی معمولی و یا جوی پرک متفاوت هستش. در واقع مالت جو همون جوی دو سر با پوست هست که طی یک عملیات خاص به مالت جو تبدیل شده و اگر شما ویدیو طرز تهیه و تبدیل جوی دو سر به مالت جو رو هنوز ندیدید، لینکش رو در بالای صفحه و زیر ویدیو میذارم تا اول اون ویدیو رو ببینید و بعد بیاید سراغ این ویدیو. البته باید بهتون بگم که در انتهای همون ویدیو هم گفته شده که اگر حوصله درست کردن مالت جو رو ندارید از کجا بتونید به راحتی مالت جو در ایران تهیه کنید. مورد بعدی مورد نیاز ما آب هست. آب یکی از مهمترین موارد در تهیه ویسکی هستش. از آب معدنی فیلتر شده برای این کار استفاده کنید و البته به هیچ عنوان آب رو از قبل نجوشونید. آب مورد نیاز برای این کار تقریباً 6 لیتر هست. مورد بعدی مخمر یا همون خمیرمایه هستش که شما میتونید در همه عطاری‌ها یا نانوایی‌های محلتون تهیهش کنید. برای 6 لیتر آب و 2 کیلو جو مالت شما فقط و فقط به 1 قاشق چایخوری و یا به عبارتی 3 گرم مخمر نیاز دارید و البته من از مخمر فرانسوی استفاده میکنم که اینم در ایران موجوده و کیفیت قابل قبولی داره ولی فرق چندانی با مخمرهای توی نونوایی ها نداره. خب حالا میریم سراغ وسایل مورد نیاز. ما برای ابتدای کار به یک ظرف ترجیحاً فلزی برای خرد کردن دانه های جومون نیاز داریم و برای مرحله تخمیر که 10 روز طول میکشه به یک دبه پلاستیکی و یا شیشه دردار با رنگ شفاف نیاز داریم که بتونیم در طول انجام مراحل داخلش رو ببینیم. حجم دبتون هم باید حداقل 10 لیتر باشه. در واقع برای 6 لیتر آب و 2 کیلو جو مالت باید حتما یک ظرف 10 لیتری داشته باشید. مورد بعدی که ما نیاز داریم قفل هوا هستش که روی در دبه باید نصب بشه. در بازار یک سری قفل هوای آماده وجود داره که با قیمت‌های 10 الی 20,000 تومان فروخته میشه و از اونجایی که من دسترسی به اون قفل هواهای آماده نداشتم با یک تکه شلنگ و سوراخ کردن در دبه و آب بندی کردن اطراف سوراخ یک قفل هوای کارآمد ساختم که البته قبلا یک ویدیو هم برای آموزش این کار منتشر کردم که لینکش رو در توضیحات براتون میذارم. وسیله بعدی که نیاز داریم یک آسیاب یا یک وسیله مثل گوشتکوب برای خرد کردن دانه های مالت جو هستش که بهتون میگم چجوری باید دانه ها رو خرد کنید. وسیله بعدی پارچه صافی یک الک یا یک صافی فلزی یا پلاستیکی هستش و در انتها یکی از وسایلی که وجودش برای تهیه و درست کردن ویسکی خانگی واجب و الزامی هستش دماسنج هست که شاید تو خونه همگی پیدا نشه. من از این دماسنج های آشپزخانه استفاده میکنم. البته چون قرار نیست مایع ما دماش از 100 درجه فراتر بره، شما میتونید از همین دماسنج های معمولی هم برای این کار استفاده کنید. خب دوستان این بود مواد و وسایل مورد نیاز برای تهیه ویسکی. حالا میریم که شروع کنیم عملیات ویسکی سازی رو. بچه‌ها در اینجای کار باید یک موردی رو به شما گوشزد کنم. موقع تهیه مالت جو به صورت آماده شما 2 انتخاب خواهید داشت. یک مالت جو دانه‌ای مثل همین چیزی که من دارم و بسیار مناسب آبجو سازی هستش و 2 مالت جو خرد شده که بسیار مناسب ویسکی سازی هستش. اگر شما هم مثل من مالت خرد شده ندارید بایستی با آسیاب یا یک وسیله شبیه به اون شروع به خرد کردن دانه ها بکنید. توجه داشته باشید که ما میخوایم دانه های مالت وسط بشکنن و تصمیم نداریم اونها رو به آرد تبدیل کنیم چون آرد مالت جو برای ویسکی سازی به کار ما نمیاد. راستی دوستان اگر از این میکسرهای خانگی هم داشته باشید میتونید برای خرد کردن دونه ها ازش استفاده کنید، اما بازم میگم
خیلی مراقب باشید که دونه ها تبدیل به آرد نشن. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد که اصلا چرا باید این دونه ها رو خرد کنیم؟ علت خرد کردن و شکستن دانه های غلات این هستش که در مرحله بعدی که پختن دانه ها هستش، اینجوری کربوهیدرات های دانه ها راحت تر به قند تبدیل میشن و وجود قند طبیعی بیشتر در مایعات ما مساوی است با الکل بیشتر در مراحل بعدی. خب دوستان، من تا جایی که تونستم دونه های مالتم رو خرد کردم و حالا باید بریم سراغ شعله های گاز و شروع به پختن این دونه ها بکنیم. یک قابلمه ترجیحاً استیل رو روی شعله گاز قرار میدیم و زیرش رو زیاد میکنیم و 6 لیتر آبمون رو داخلش میریزیم و صبر میکنیم تا دما بالا بره. بعد از چند دقیقه به وسیله دماسنج شروع به اندازه‌گیری دمای آب می‌کنیم و به محض رسیدن دما به 70 درجه سانتیگراد زیر شعله رو خاموش می‌کنیم و تمام دانه‌های جومون رو داخل آب می‌ریزیم و با استفاده از یک وسیله ترجیحاً چوبی کمی مواد رو هم می‌زنیم و بلافاصله در قابلمه رو می‌بندیم. دوستان عزیزم توجه کنید که مهمترین قسمت درست کردن ویسکی همین مرحله هستش. باید به مدت 90 دقیقه مواد داخل قابلممون رو در دمای 62 الی 72 درجه سانتیگراد نگه داریم. در واقع در این دما هستش که کربوهیدرات داخل دانه ها تبدیل به قند طبیعی میشن و با آب مخلوط میشن. یادتون باشه هر یک بار در قابلمه رو باز کنید و دما رو چک کنید. در طول این 90 دقیقه مثل من اگر احساس کردید دمای مواد نزدیک به 62 درجه سانتیگراد رسیده، دوباره زیر شعله رو روشن کنید و وقتی به اندازه کافی دما بالا رفت دوباره شعله رو خاموش کنید و در قابلمه رو بذارید. یادتون باشه فرایند تبدیل شدن کربوهیدرات به قند اگر دما بالاتر از 72 یا پایینتر از 62 درجه سانتیگراد باشه متوقف میشه و کار ما در نهایت خراب خواهد شد. بعد از 90 دقیقه شروع به پر کردن سینک آب میکنیم تا به سرعت بتونیم دمای قابلمه و محتویاتش رو پایین بیاریم و به موادمون اجازه میدیم تا کاملا خنک بشن. در همین حین میریم سراغ مرحله بعدی که انجام دادنش برای شما عزیزان الزامی نیست و من انجامش میدم تا بتونیم میزان شیرینی سنجی اولیه موادمون رو به دست بیاریم. برای همین کار مقداری از آب داخل قابلمه رو بدون دانه ها داخل یک ظرف شیشه‌ای میریزم و با استفاده از این وسیله که یک شیرینی سنج مخصوص مایعات هست مقدار قند رو اندازه‌گیری میکنم. بله، همونطور که در تصویر میبینید مقدار شیرینی سنجی اولیه مایع ما 1040 هست که مقدار مناسبی برای تهیه ویسکی به حساب میاد. ما این مقدار رو یادداشت میکنیم و با رقم بعد از دوره تخمیر مقایسه خواهیم کرد. مرحله بعدی آماده سازی مخمر یا همون خمیر مایمون هستش. برای این کار مقدار یک قاشق چای خوری از مخمر رو داخل یک لیوان تا نصف پر شده از مایع خنک شدهمون میریزیم و به اندازه یک قاشق غذاخوری هم شکر بهش اضافه میکنیم و به خوبی مواد رو مخلوط میکنیم و در نهایت 10 دقیقه بهش زمان میدیم تا مخمر فعال بشه. در همین حین ما میریم سراغ مواد داخل قابلممون. دبه رو از قبل آماده میکنیم. یادتون باشه دبه باید با آب جوش شسته و خشک شده باشه و کم کم تمامی مواد داخل قابلمه رو داخل دبه میریزیم و در مرحله نهایی باید مخمرمون رو به دبه اضافه کنیم و همونطور که میبینید روی مایع من در لیوان کمی کف کرده و جوش و خروش داخل لیوان به چشم میخوره و این یعنی مخمر من فعال شده و سالم هستش. خب دوستان، ما مخمر رو هم به دبه اضافه میکنیم و حالا در دبه رو کاملا میبندیم و سر دیگه قفل هوا رو داخل یک ظرف تا نصف آب شده میذاریم. به این صورت گازهای تولید شده توسط عملیات تخمیر از دبه خارج میشن ولی هیچ اکسیژنی داخل دبه نمیتونه بشه و حالا باید 10 روز به این دبه و مواد داخلش اجازه بدیم تا عملیات تخمیر رو انجام بدن و مخمرها قندهای داخل مایع رو به الکل تبدیل کنن. معمولاً عملیات تخمیر از 24 ساعت بعد از این مرحله شروع میشه و 2 الی 3 روز ادامه داره و شما از قفل هوا حباب دریافت خواهید کرد. ولی یادتون باشه 10 روز برای تکمیل شدن عملیات تخمیر نیاز هستش. دوستان توجه داشته باشید این دبه رو باید در جای تاریک و در دمای 18 الی 25 درجه سانتیگراد قرار بدید و دمای بیشتر و کمتر میتونه عملیات تخمیر شما رو با مشکل مواجه کنه.
خب دوستان 10 روز گذشت و تمامی دانه های مالت جو به کف دبه رفتن و مایع شفاف به بالای دبه اومده. اگر مخمرها به خوبی وظیفه خودشون رو انجام داده باشن هیچ قندی دیگه داخل مایع باقی نمونده و الکل مناسبی برای ویسکی سازی تولید شده. به محض باز کردن در دبه بوی الکل کاملا مشهوده و حالا باید بریم سراغ صاف کردن موادمون. من با استفاده از یک صافی فلزی کوچک تمامی موادم رو صاف میکنم و دونه های مالت جو رو از مایع جدا میکنم. مایع به دست اومده در نهایت رنگ قهوه‌ای خواهد داشت و مالت جو دیگه کارایی نداره و باید دور ریخته بشه. و حالا وقت اونه که مرحله دوم شیرینی سنجیمون رو انجام بدیم که بازم باید بگم که این کار برای شما اجباری نیستش و من این کار رو انجام میدم تا متوجه بشیم این مایع در کل چقدر الکل داخل خودش داره. بله همونطور که میبینید شیرینی سنجی ما روی عدد 1000 وایساده، بنابراین با یک حساب ساده عدد شیرینی سنجی اولیه که 1040 بود رو منهای شیرینی سنجی ثانویه که 1000 هست میکنیم و به عدد 40 میرسیم و این عدد رو تقسیم بر عدد ثابت فرمول یعنی 7.5 میکنیم و به عدد 5.3 میرسیم و این یعنی این مایع تقریباً 5.3% الکل داخل خودش داره. دوستان حالا وقت اونه که عملیات تقطیر رو شروع کنیم. برای عملیات تقطیر من از دستگاه آزمایشگاهی تقطیر استفاده میکنم که هم خیلی کم هزینه هستش و هم فضای کمی رو اشغال میکنه. البته در گذشته در یک ویدیو جداگانه راجع به انواع دستگاه‌های تقطیر و طرز تهیه‌شون توضیحاتی داده بودیم که لینک ویدیو رو در قسمت توضیحات میذارم تا بتونید اون رو ببینید. خب دوستان این دستگاه من در واقع از چند قسمت تهیه شده که شامل بالون تقطیر یا همون دیگ تقطیر که مایع رو داخلش میریزیم هستش و قسمت بعدی کندانسور هست که به عنوان خنک کننده استفاده میشه که با استفاده از یک سینک پر از آب و یخ توسط یک پمپ کولر و شلنگ های سیلیکونی این آب سرد به داخل کندانسور هدایت میشن و دوباره برمیگردن داخل سینک. برای شروع تقطیر ما مایع به دست اومدمون رو داخل بالون یا دیگ تقطیر میریزیم و زیر شعله رو روشن میکنیم و روی کم میذاریم. تا مایع به جوش بیاد شروع میکنیم به ساخت یک فیلتر ساده برای خوش رنگ کردن و از بین بردن بوی نامطبوع عرق به دست اومده. برای همین یک قیف برمیداریم و با استفاده از کمی پنبه کف قیف رو میپوشونیم. مقداری از زغال کربن فعال که از قبل با آب دمای 70 درجه شسته شده رو داخل قیف میریزیم و دوباره روی زغال رو با پنبه میپوشونیم و همین کار رو یک بار دیگه انجام میدیم و یک لایه دیگه زغال و پنبه روی قیف میذاریم. اینجوری ما یک فیلتر شفاف کننده و از بین برنده بوی نامطبوع خواهیم داشت. خب دوستان دستگاه ما کم کم به جوش اومده و عملیات تقطیر شروع شده. به این صورت بخارات به وجود اومده وارد خنک کننده میشن و از سمت دیگه دستگاه عرق به دست اومده خارج میشه و از فیلتر رد میشه و داخل ظرف میریزه. بله دوستان در نهایت من از 2 کیلو مالت جو اولیه و 6 لیتر آب ابتدای کار تقریبا 1 لیتر عرق به دست آوردم که الان میخوام میزان الکلش رو بسنجم. برای انجام این کار مقدار 250 سی سی از عرقم رو داخل استوانه آزمایشگاهی میریزم و این وسیله که یک الکل سنج هستش رو داخل اون میندازم. و بله همونطور که میبینید ما تقریبا 1 لیتر عرق 36% داریم که الان آماده هستش برای تبدیل شدن به ویسکی. بچه‌ها حالا میریم سراغ آخرین مرحله از تهیه ویسکی خانگی یعنی آمیزگی چوب بلوط با عرق به دست اومده از مالت جو. همونطور که میبینید من عرق به دست اومده رو داخل یک ظرف شیشه‌ای دردار ریختم و برای مرحله آخر تکه های چوب بلوط نیم سوز شده رو تهیه کردم. یادتون باشه این تیکه های چوب بلوط رو هم به صورت خام و هم به صورت نیم سوز شما در هر جای ایران باشید میتونید سفارش بدید و به راحتی تهیه کنید. یکی از شرکت هایی که محصولات زیادی از چوب بلوط داره شرکت استیل مهاجر هستش که ارسال به تمامی ایران هم داره و قیمتش هم نسبت به بقیه رقباش مناسب تره. برای مثال نیم کیلو چوب بلوط نیم سوز شده رو شما میتونید با قیمت تقریبا 105,000 تومان از این شرکت تهیه کنید.
همچنین شما میتونید از چوب بلوط خام هم برای این کار استفاده کنید. البته یادتون باشه هم چوب نیم سوز و هم چوب خام بلوط رو نیم ساعت از قبل توی آب سرد بخیسونید و بعد به عرقتون اضافه کنید و هر چقدر هم میزان نیم سوز بودن چوبتون بیشتر باشه، ویسکی شما در نهایت رنگ تیره‌تر و طعم دودی‌تری خواهد داشت. خب دوستان، من 2 قطعه از چوب بلوط نیم سوزم که عرض 2 سانت و طول 6 سانتی متری دارن به ظرفم اضافه میکنم و در ظرف رو میبندم. حالا به عرقم 4 روز اجازه میدم تا آمیزگی رو با چوب بلوط انجام بده و بعد از 4 روز میایم ببینیم که کار به کجا رسیده. خب دوستای گلم و همراهان همیشگی کانال عموسوسو، 4 روز گذشت و آمیزگی عرقمون با چوب بلوط به خوبی پیش رفت. یادتون باشه شما میتونید این آمیزگی رو تا 10 روز ادامه بدید و مسلماً بعد از 10 روز رنگ تیره‌تر و طعم دودی‌تری نسبت به این چیزی که من دارم خواهید داشت و این کاملا البته سلیقه‌ای هستش. به محض باز کردن در ظرفم بوی بی‌نظیر دودی ویسکی به مشام میرسه و حالا قطعه های چوب رو از مایمون خارج میکنم. و حالا وقت سرو کردن این نوشیدنی بی‌نظیر فرا رسیده. یادتون نره که این نوشیدنی رو با یخ سرو کنید و حالا میریم سراغ تست ویسکی به دست اومدمون. در نگاه اول رنگ ویسکی کاملا دلنشینه و آدمو جذب میکنه. بوی ویسکی هم کاملا شبیه به ویسکی های شرکتی معروفه، اما طعم در نوت اولیه نوک زبان مزه تندی ویسکی کاملا مشهوده، ولی مقدار الکل بیش از حد نیستش و به راحتی خورده میشه. یادتون باشه برای رقیق کردن این نوشیدنی هم میتونید از آب گازدار یا همون سودا و یا کوکا استفاده کنید. و در نوت پایانی هم طعم تلخی دودی در انتهای زبان ایجاد میشه که این هم کاملا سلیقه‌ای هست و به نظر من عالیه. خب دوستان، این ویسکی سینگل مالتی که ما بهتون آموزش دادیم و 36% تقریبا الکل داره داخل خودش، شما میتونید 2 بار تقطیرش کنید و مقدار الکلش رو بالاتر ببرید. اما توجه داشته باشید بهترین میزان الکل این نوع ویسکی از 35 تا 42% هستش و با این میزان الکل خوش‌خوراک‌تر خواهد بود. دوستان عزیزم به یاد داشته باشید مصرف بی‌رویه الکل میتونه صدمات جبران ناپذیری به بدن شما وارد کنه، پس به بدن خودتون احترام بذارید و فرهنگ درست نوشیدن رو یاد بگیرید و به دیگران هم یاد بدید. همراهان همیشگی ما این بود از آموزش ویسکی سینگل مالت که ما تونستیم توی یه قسمت جمع‌بندیش کنیم و به شما یاد بدیم. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً حتما برای حمایت از ما رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بگذارید. اگر سوال، پیشنهاد و یا نظری داشتید زیر همین ویدیو برای ما کامنت بذارید تا بتونیم در اسرع وقت جواب همتون رو بدیم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.